نامه آیت الله پسندیده برادر خمینی به وی در تاریخ 15 مرداد سال 1362. شما چگونه بر مسند ولایت می نشینید؟ به آدم‌های بدنامی مثل رفسنجانی و مشکینی و صانعی و جلادانی مثل آن شیخ بدکاره گیلانی، محمدی گلپایگانی که قاضی القضات آقای خمینی بود یا دادستان بود چی بلا بود، و موسوی تبریزی و ده آدم خبیث و بدعهد را قدرت و مقام میدهید. آن وقت سادات عالی قدر را مثل حاج آقا حسن قمی سبت آن افتخار ازلی تشیع، حاج آقا حسین قمی تابثراه و آقای حاج سید کاظم شریعت مداری مرجع بر حق شیعه مولا علی علیه السلام را به خفت خانه نشین میکنید. سبحان الله، چه حرف بر حقی زده. مرحوم آقا حسین قمی از اولیاء خدا بود و ایشان بله خیلی زاهد بود و من داستانهایی از زهد ایشان شنیدم از علما در قم که آدم تعجب